أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي یکی از مسیحی ها میخواست که مسلمان بشه، قصه خودش را تعریف میکنه که بله من دوستی داشتم و این شخص دوست من مسلمان بود و من با او رابطه داشتم، با اخلاق خوب با من برخورد میکردن و روزی از روزها کتابی را آوردن به دست من دادن که بله جناب شما بفرمایید این کتاب را مطالعه بکنید. کتاب را که به دست من دادن گفتم این کتاب برای چی هست؟ گفت که این کتاب برای ما مسلمان ها هست، این کتاب آیین نامه زندگی ما هست، شما این کتاب را بخوان، مطالعه بکن، در مورد اسلام هم تحقیق بکن. من از او پرسیدم، قبل از پرسیدن البته میگه من کتاب را نگاه کردم، قرآن ترجمه فارسی کتاب ترجمه انگلیسی قرآن بوده، میگه رفتم داخل کتاب نگاه کردم صفحه های کتاب را که من این نویسنده کتاب را که ببینم کی نوشته. اول کتاب را نگاه کردم چیزی نیافتم، گفتم مبادا اشتباهی نوشته باشند. آخر کتاب را نگاه کردم اسمی نیافتم و نهایتا از همون برادر، از اون دوست مسلمان خود پرسیدم که این کتاب را چه کسی نوشته؟ او گفت که این کتاب نوشتنی نیست، این کتابی که نازل کرده شده، این کتابی که فرستاده شده، تو این را بخوان. گفتم چه کسی فرستاده؟ گفتم الله، اون ذاتی که ما را از نیستی به هستی آورده، ما به او ایمان داریم. گفت که شما این کتاب را مطالعه بکن و تحقیق بکن، اسلام تو، ایمان تو، قرآن تو و یقین تو تحقیقی باشه برادر کرام. بله این برادر مسلمان ما، نو مسلمان ما تعریف میکنه که من تا 6 ماه داشتم تحقیق میکردم به نسبت قرآن، به نسبت اسلام، به نسبت دین، به نسبت ذات الله، به نسبت قیامت. اینطور این کتاب بر من اثر گذاشت. این کلام رب العالمین، خالق آسمان ها و زمین، معجزه تا قیامت، اینطور بر من تاثیر گذاشت که من بر حقانیت قرآن یقین کردم و بعد از 6 ماه تصمیم گرفتم که من امشب میخواهم ایمان بیاورم. من طبق عادت مسیحی خود 7-8 تا شمع از مغازه خریدم و آمدم در خانه، چراغ‌ها را به قول معروف خاموش کردم تا فضای معنوی بشه و شمع‌ها را روشن کردم و چراغ‌ها را خاموش کردم و دست بر دعا برداشتم که ای اللهی که تا آسمان ها و زمین را آفریدی، مرا با کتاب خود آشنا کردی، من امروز میخوام به تو ایمان بیاورم. ای الله تو نیز برای من یک علامتی از خود، علامتی خاص برای من نشان بده که من هم یقین بکنم تو داری مرا میبینی، صدای مرا میشنوی، از احوالات من خبر داری و بر ایمانی که من بر توی الله میخوام بیارم تو هم شاهد هستی. یا الله به خاطر همین یک علامتی به من یا الله خاص نشان بده. این هم چند تا که شم که من روشن کردم جلوی خودم، یا الله اینا را یک علامتی برای خاص برای من، همه را خاموش بکن، بادی بفرست که تو بر هر چیز قادری، همه را خاموش بکن تا من هم یقین بکنم که من بی‌نوا را، من بیچاره را، من بنده خود را داری میبینی. میگه این دعا را کردم و دستها را بر صورت مالیدم و نگاه کردم که شما همین طور مثل اول هستن اما هیچ کدام خاموش نشدن. با خود گفتم چطور شد؟ چرا هیچ کدوم شما خاموش نشدن؟ نکنه که مبادا نکنه که من درست دعا نکردم. دوباره میگه شروع کردم و دعا کردم با شوق بیشتر، دعا کردم که یا الله تو برای من علامتی خاص نشان بده، برای من علامت همین یا الله همین شمع‌ها را، حالا همه خاموش شدن طوری نیست، حالا چند تا را برای من خاموش بکن که این علامتی خاص برای من باشه، معجزه‌ای برای زندگی من باشه، کرامتی برای زندگی من باشه که من به توی الله ایمان بیاورم. میگه دوباره دعا کردم و بعد طبق عادت مسلمان ها دست را بر صورت خود کشیدم، انگار نه انگار شما همین طور بر حالت خود جاری هستن و دارن میسوزن، سوسو میزنن. میگه رفتم دم پنجره، بیرون پنجره را باز کردم، آسمان را نگاه کردم، ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. الله متعال فرموده که قطعا ما آسمان دنیا را با همین چراغانی ستاره ها مزین کردیم. بالا پایین را نگاه کردم، با خود داشتم فکر میکردم که چرا الله متعال برای من علامتی خاص از خود نشان نمیده. میگه دوباره پنجره را بستم، آمدم برگشتم به طرف شمع‌ها و دوباره شروع کردم یا الله تو برای من یک علامتی خاص نشان بده. این آخرین دعای من هست، یا الله من از تو خواستم تو برای من کرامتی، برای من معجزه‌ای، این علامتی خاص برای زندگی من باشه که من به الله میخوام ایمان بیاورم. همینطور دست‌ها را بر صورت دوباره کشیدن که ناگهان در دلم چیزی معنایی را القا کردن که برای انسان لمت الملک است
ولمت شیطان هست. انسان را شیطان هم وسوسه میکنه و فرشته هم برای انسان الهام میکنه کارهای خیر را از جانب الله متعال. میگه چیزی در دلم القا کرد که تو قرآن را بخوان. تو که اینقدر دنبال دلیل میگردی، دنبال یک نشانه میگردی که الله متعال را کاملا یقین بکنی و بر او ایمان بیاوری، تو قرآن را بخوان. ناگهان قرآن را برداشتم و همینطور باز کردم، دیدم که بله آیه قرآن آمده. ان فی خلق السماوات والارض، بیشک در خلقت آسمان ها و زمین، و اختلاف اللیل و النهار، در این رفتن و آمدن پشت سر شب و روز، و ما انزل الله من السماء والفلك التي تجری فی البحر بما ينفع الناس، اون کشتی هایی که در دریاها، کشتی های بزرگ و کوچیکی که دریاها برای فایده دادن آدم ها دارن میآیند و میروند. و ما انزل الله من السماء، در اون آبی که الله متعال از آسمان نازل میکنه، فاحیا به الارض بعد موتها، به وسیله همون آب زمین مرده را، زمین را بعد از مردن زنده میکنه. و بث فیها من کل دابه، اینکه الله متعال جاندارهای مختلف را در کل کره زمین پخش کرده. و بث فیها من کل دابه و تصریف الریاح، در گردانیدن بادها که بادها از هر جهتی میوزند. و تصریف الریاح و السحاب المسخر بین السماء والارض، در اینکه این ابرها ما بین آسمان و زمین مسخر هستند. لآیات لقوم یعقلون، برای اون کسانی که تفکر میکنن، عقل میکنن، عقل خود را به کار میاندازن. نشانه های بسیار زیادی است برای اون کسانی که به ذات الله متعال، به توحید الله متعال ایمان بیاورند. بگیم اینطور من خود را انداختم بر روی زمین، سجده کردم برای ذات الله که برای الله تو از همه چیز خبرداری و همه هفت آسمان زمین اینها همه دارن از تو حکایت میکنن. أصيح لربما ألقى مجيبا. أنا العبد الذي